سلام دوستای عزیز، به کانال من خوش اومدین. توی این ویدیو طرز تهیه مربای هویج رو براتون آماده کردم. امیدوارم که خوشتون بیاد. مواد لازم: هویج رنده شده 500 گرم، شکر 500 گرم، پودر هل سبز 1 توم قاشق چایخوری، زعفران دم کرده 1 قاشق غذاخوری، آب لیموی تازه 1 قاشق غذاخوری و خلال پسته 1 قاشق غذاخوری. ابتدا هویج رنده شده رو به همراه 4 پیمانه آب داخل یک قابلمه میریزم و روی حرارت ملایم گاز میذارم تا هویج کمی نرم بشه. بعد از اون شکر رو اضافه میکنم و به مدت 2 ساعت با حرارت کم اجازه میدم که مربا کاملا جا بیفته. الان 2 ساعت گذشته. زعفران دم کرده رو به همراه پودر هل اضافه میکنم. یکی از نشونه های جا افتادن مربا این هستش که شما 1 قاشق از شربت اون رو بردارین، کمی صبر کنید تا سرد بشه و اگر قاشق رو تکون دادین شربت اون به سرعت از قاشق نریزه. به اصطلاح قوام داشته باشه و غلیظ شده باشه. در پایان هم آب لیمو و خلال پسته رو اضافه میکنم. شما اگر خلال پوست پرتقال هم داشته باشید میتونید به این مربا اضافه کنید و بسیار خوشمزه میشه. امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. همچنین خوشحال میشم که این ویدیو رو لایک کنید، با دیگران به اشتراک بذارید و برای دریافت ویدیوها به روز فراموش نکنید که سابسکرایب کنید.